از دم شما را اعدام بکند، شما را سرتان را از بدن جدا بکند، از یک سر. الحمدلله خدا برای ما ثابت کرد که عین حق خواهد بود و حق امام زمان علیه السلام اینه که با شما معامله کافر حربی بکند، چون شما با امام زمان علیه السلام معامله کافر حربی کردید. شما اگر امام زمان علیه السلام را کافر نمیدانستید، در مال او مانند کافر مال کافر حربی تصرف نمی کردید. مال امام زمان علیه السلام اگر مال اندازه مال خودتان حرص بر حفظ او ندارید که در اون راهی که مال مصلحت کسی که مال این مال منه، من این مال خدا در اون مال راهی که مصلحت خودم باشد صرف میکنم، درسته یا نه؟ شما مال امام زمان علیه السلام را مثل مال کافر حربی که در اون راهی که مخالف امام زمان علیه السلام اغلب اون را مصرف میکنید. شما با امام زمان علیه السلام معامله کافر حربی میکنید. لذا حق دارد امام عصر علیه السلام وقتی که ظهور بکند، چه در قم چه در نجف اشرف، با شما همان معامله را بکند، همونطوری که در احادیث و روایات آمده.